درود مجدد دوستان، میپردازیم به قسمت دهم از نقدینگی. در این مثال مشاهده میکنیم که یک حرکت رو به پایین داریم، حرکت رو به بالا، حرکت رو به پایین، رو به بالا. من دیگه بچه ها توضیح نمیدم، توی ویدیوهای قبلی کاملا اینها رو رسم کردیم و توضیحات لازمش رو دادیم. حرکت رو به پایین، رو به بالا، رو به پایین، رو به بالا، رو به پایین، رو به بالا، رو به پایین، رو به بالا. اینجا حرکت رو به پایین داریم، رو به بالا تک کندلی داریم، ولی در ادامه می‌بینیم که نتونسته بیاد بشکنه و هیچ کندلی هم دو کندلی بالای هم بسته نشدن. پس همینجوری مستقیما رو به پایین داریم. اینجا حرکت رو به بالامون رو داریم، دو حرکت کندل رو به پایین، تک کندلی رو به بالا داریم. آیا تونسته زیرش بشکنه، زیر سطحمون نفوذ کنه، ببنده به صورت سپیپ؟ میبینیم که نتونسته کلوز بده. پس این حرکت رو به بالا برای ما محسوب نمیشه. حرکت رو به بالا، رو به پایین، رو به بالا داریم، رو به پایین، رو به بالا، رو به پایین، حرکت رو به بالا. اینجا هیچ کندلی نداریم که زیر هم بسته بشه. همینطور حرکت همون رو به پایین. اینجا تک کندلی داریم. آیا تونسته 1 2 3 کندل تو دل خودش نگه داره و در آخر آیا این تک کندلی تونسته بالش کلوز کنه؟ که میبینیم نتونسته کلوز کنه، ولی در اینجا کلا حرکت رو به پایین رو ما اینجا داریم. پس اینجا یک حرکت رو به بالا در نظر میگیریم، یک حرکت رو به پایین، مجدد رو به بالا، رو به پایین داریم. تک کندلیمون رو به بالا، به خاطر اینکه نتونسته فعلا زیرش کلوز کنه رو به پایین نداریم. پس همینطور رو به پایین ما اینجا میشه. آپدیت این سطحمون به اینجا میشه که درستش بکنیم. رو به پایین و اینجا رو به بالا برای ما مجدد حرکت رو به پایین تا اینجای چارت رو در نظر خواهیم گرفت. من این قسمت هایی از چارت که بالا و پایین کشیده شدن رو درست کنم که دچار اشتباه نشیم. خب برای تعیین سطوحمون و VOS کردن و استراکچرمون نیاز داریم که این کف برای ما اینجا شکسته بشه و همینطور که می‌بینیم قیمت تونسته با آپدیت زیر این کف برای ما یک VOS انجام بده و اینجا به عنوان منشأ حرکت ما در نظر گرفته میشه. مجدد یک حرکت رو به بالا داریم و حرکت رو به پایین. توی این حرکت رو به بالا ما یک سطحی رو تشکیل دادیم که تونسته باعث شکست این کف ما بشه و مجدد به سمت بالا حرکت کرده و اینجا برای ما این کف توسط این کندل VOS کرده و شکست داده برای ما و الان اینجا برای ما اوردر بلاک منشأ در نظر گرفته میشه. آیا میتونیم اینجا رو یک اوردر بلاک منشأ در نظر بگیریم؟ طبق تعاریفی که از نقدینگی داشتیم، زمانی که منشأ حرکتی ما بتونه با یک سطح برابر بشه و نقدینگی برابری رو درست کنه، مثل اینجا روی اینجای چارت، ما اینجا رو به عنوان منشأ نمیتونیم در نظر بگیریم و صرفاً برای ما یک نقدینگی به حساب میاد و منشأ ما از این حرکت به این سقف انتقال پیدا میکنه و ما دیگه دیدگاهی به عنوان منشأ برای این یا شکست این برای تغییر روند نخواهیم داشت تا به اینجای کار. من تصویر رو زوم کنم. در این قسمت یک نکته بسیار مهم هستش که باید در نظر بگیریم. آخرین سطحی که برای ما تشکیل شد اینجا هستش که آیا ببینیم شرایط شکست رو داره که باید سپیپ زیر اونجا زیر این سطح بسته بشه که قطعا قیمت نتونسته ببنده و قیمت رو به بالا حرکت پیدا کرده و سطح ما از این کف به این کف آپدیت میشه. در اینجا هم میبینیم که قیمت اینجا برای ما تونسته یک کندل لیکویدی سوپت زیر این سطح تشکیل بده. اینجا برای ما گفتیم حکم چی رو میکنه؟ نقدینگی هایی که در جهت روند برای ما زده میشه حائز اهمیت نیستن، برعکس نقدینگی هایی که در جهت روند برای ما نقدینگی میکنن خیلی اهمیت دارن. نقدینگی هایی که در خلاف روند برداشته میشن نمیتونن برای ما حائز اهمیت باشن و صرفا ما منتظر باید بمونیم و دیدگاهی نسبت به اون نمیتونیم بگیریم و این دیدگاهمون رو اینطور کامل کنیم که اگر این قیمت بتونه بالای این
سقف بسته بشه برای ما، استراکچر و منشأ حرکتی ما تغییر پیدا میکنه و دیگه ما دیدگاهی نسبت به این سقف نداریم و اینجا برای ما منشأ حرکتی میشه. ولی همونطور که میبینیم قیمت نتونسته در ادامه بیاد این سقف رو بزنه برای ما و مجدد حرکت رو به پایین ادامه پیدا کرده و کف ما آپدیت میشه و این کندل لیکویدی سوپت اینجا دیگه برای ما معنی پیدا نمیکنه و اینجا برای ما به عنوان آخرین کف در نظر گرفته میشه که اینجا هم میبینیم قیمت نتونسته زیر اون کلوز کنه و شرایط بیوس کردن رو نداره و اینجا آخرین کف حرکتی ما هستش که اگر اینجا شکسته بشه مجدد ما حرکت رو به پایین رو خواهیم داشت. در ادامه حرکت های رو به بالایی رو داریم ما که اینجا ببینید دوستان اهمیت نقدینگی رو مشاهده کنیم. اگر ما اینجا رو یک منشأ حرکتی در نظر می گرفتیم، به خاطر این نقدینگی همسطحی که اینجا ایجاد کردن ما یک استاپ میخوردیم و از این باب نقدینگی اهمیت داره و یک معامله گر باید روی اونها مسلط باشه تا دچار این استاپ خوردن ها نشه و در ادامه اینجا رو به عنوان بلاک منشأ خودمون در نظر میگیریم که قیمت اومده به بالای اون نفوذ پیدا کرده و حتی با بسته شدن بیشتر از 3 پیپ بالای اون برای ما یک BOS رو تشکیل داده و ساختار ما رو از روند نزولی در اینجا به یک روند صعودی تبدیل کرده و استراکچر ما صعودی شده و برای ما منشأ حرکتی قیمتمون این اوردر بلاک خواهد بود و همچنین اوردر بلاک هایی که در طول این مسیر برای ما ساخته شدن رو میتونیم در نظر بگیریم که در بخش جلسات اوردر بلاک با اونها آشنا خواهیم شد. قیمت اینجا برای ما یک BOS انجام داد، منشأ حرکت ما اینجا در نظر گرفته میشه، قیمت به صورت ساختار داخلی برای ما چوک‌هایی رو تشکیل میده ولی منشأ حرکت قیمتی ما رو تغییر نمیده چون منشأ ما اینجا هستش و ما با شکست این کف‌ها در واقع در قسمت ساختار داخلی باهاش آشنا شدیم. این دیدگاه رو پیدا خواهیم کرد که قیمت تمایل داره برای دیدن نواحی ارزان خرید اصلاح بیشتری رو انجام بده و خودش رو به اوردر بلاکی که این پایین میتونیم به عنوان اوردر بلاک قاتل و منشأ اون رو در نظر بگیریم مد نظر داشته باشیم. در ادامه میبینیم که قیمت اینجا یک شکست ساختار داخلی داشتیم، اینجا رو به عنوان بلاک در نظر میگیریم، واکنش قیمت رو نسبت بهش میبینیم، مجدد قیمت برای ما اینجا شکست داشته، BOS برمقام آورده، اینجا برای ما این اوردر بلاک رو تشکیل میده که اگه من بکشمش کامل مشاهده میکنیم که اینجا هم قیمت اومده به صورت یک نقدینگی برابر برای ما تشکیل داده و خیلی برای ما حائز اهمیت هستش که این نقدینگی در آینده برای ما شکسته خواهد شد و قیمت در جهت روند اون رو خواهد در بر گرفت. مجدد یک حرکت ساختار داخلی داریم به سمت پایین، 1 2 3 کندل اول، کندل دوم، کندل سوم که نتونسته پایین اینجا بسته بشه. این کندل ها ما باید سطحمون رو اینجا آپدیت کنیم و به این پایین ترین نقطه‌ای که اینجا هستش ادامه بدیم و همینطور که می‌بینیم دیگه قیمت از اینجا نتونست برای ما شکستی رو در بر انجام بده و در نهایت خودش رو به بلاک منشأ نزدیک کرد و به ادامه ساختار صعودی خودش پرداخت و در نهایت می‌بینیم که قیمت بالاترین جایی که برای ما باید میشکست به عنوان شکست و BOS این سطح برای ما بود، بالاترین قیمت و در اینجا مجدد قیمت برای ما منشأ حرکتی خودش رو تکمیل میکنه. ببینید دوستان در مبحث نقدینگی وقتی قیمت منشأ استراکچر خودش رو تغییر میده صرفاً گفتیم با شکست این کف ها ما نمیتونیم بگیم که استراکچرمون نزولی شده و در جلسه ساختار داخلی با
این آشنا شدیم و مثالش رو به صورت کامل روی چارت الان تونستیم مشاهده کنیم و صرفا قیمت میتیگیت هایی رو، اصلاح هایی رو به پایین انجام میده تا بتونه نواحی جامونده‌ای که در اون معاملات و اوردرها فعال نشدن رو فعال کنه تا بتونه نقدینگی لازم رو به دست بیاره و در ادامه جهت روند به ساختار خودش ادامه بده. و این یک تعریف کلی از نقدینگی ها بود که ما در خدمتتون قرارش دادیم. در ادامه در این مثال به صورت شماتیک قصد دارم فیک وی او اس رو براتون توضیح بدم تا این مبحث هم روی شماتیک به صورت کامل براتون آموزشش رو قرار داده باشیم تا دچار اشتباه نشید. قیمت یک حرکتی رو به بالا بی او اس میکنه، یک سقفی رو برای ما میشکنه و به سمت بالا حرکت خودش رو ادامه میده، مجدد یک اصلاحی رو انجام میده و به سمت بالا حرکت میکنه. زمانی که قیمت به سمت بالا حرکت میکنه یک اصلاح کوتاهی رو به پایین برای ما انجام میده و مجدد یک وی او اس جدید برای ما تشکیل خواهد داد که گفتیم اگر حتی این اصلاحی که انجام داده شده در این مثال بتونه نصف اندازه این اصلاح باشه، اینجا برای ما بی او اس تشکیل شده و اینجا ما یک بی او اس داریم. اینجا هم برای ما یک بی او اس تشکیل شده که منشأ حرکتی این بی او اس برای ما اینجا این میشه و این هم منشأ حرکتی این بی او اس برای ما در نظر گرفته میشه. اما در نظر داشته باشیم قیمت وقتی به سمت پایین برای اصلاح حرکت میکنه میبینیم که قیمت این دیدگاه رو میتونه به ما بده که ما این منشأ حرکتی رو به عنوان این که قیمت نتونسته بیشتر از 50% این لگ رو به مناطق ارزان خرید خودش برسونه و از اینجا یک بی او اس دیگه برای ما تشکیل داده، این رو به عنوان یک نقدینگی و یک اندیوسمنت در نظر داشته باشیم و این انتظار رو نداشته باشیم که قیمت به اینجا واکنشی داشته باشه و بخواد در جهت ادامه قیمت به اون بپردازه و قیمت به صورت وقتی با برخورد به بلاک اینجا میرسه یک اصلاحی رو حتی میتونه از خودش نشون بده و این دیدگاه رو برای صعودی شدن قیمت تشکیل بده. در واقع بیاد معامله‌گران بیشتری رو اینجا راغب کنه که اینجا ورود داشته باشن و استاپ‌های خودشون رو زیر اینجا قرار بدن و نقدینگی بیشتری رو اینجا برای ما بسازه و قیمت در ادامه به صورت مومنتوم خیلی زیاد به سمت پایین حرکت میکنه و این لگ جا مونده از قیمت رو که نتونسته بود 50% از نقدینگی خودش رو در قسمت‌های ارزان خرید خودش تکمیل کنه به دست بیاره و مجدد این دیدگاه رو تشکیل بده که اینجا با شکسته شدن این کف منشأ برای ما تغییر ساختار شکل گرفته و معامله‌گران روی این بلاک ها ورودهایی رو داشته باشند و مجدد نقره داغ بشن و قیمت به ادامه مسیر خودش حرکت کنه و ما میتونیم این شکست رو به عنوان یک فیک وی او اس در نظر بگیریم برای رسیدن قیمت و میتیگیت کردن اصلاح بیشتر قیمت برای اینکه بتونه به مسیر صعودی خودش ادامه بده. در انتهای این جلسه میپردازیم به آخرین مثالی که از اون به عنوان یک فیک وی او اس در نظر بگیریم، ساختار اون رو مشخص کنیم تا روی چارت کامل کرده باشیم مثالهایی که در مورد فیک وی او اس زدیم. قیمت یک حرکتی رو به بالا داره، یک حرکت رو به پایین، اینجا برای ما شکست تایید میشه، همچنان ساختار ما نزولیه، اینجا قیمت شکست پیدا میکنه، رو به بالا حرکت میکنه و اینجا با شکستش برای ما استراکچرمون صعودی میشه. قیمت رو به بالا میره. دوستان ببینید این حرکت ها رو ما نمیتونیم یک حرکت رو به پایین بگیریم، به خاطر همین میگم رسم سطوح براتون توی اوایل کار خیلی مهمه که دچار این اشتباه ها نشید. اینجا ما هیچ حرکت رو به پایینی نداریم، صرفا دو تا کندل که نتونستن زیر هم بسته بشن و به ما دیدگاهی برای ساختن یک سقف و یک کف رو نمیدن و قیمت همینطور برای ما رو به بالا هستش تا به اینجا هم نداریم، اینجا رو به بالا داریم، اینجا توسط این دو کندل رو به پایین ما تایید میشه. اینجا یک حرکت رو به پایین داریم، حرکت رو به بالا تا کندل اینجا داریم و اینجا دو کندل برای ما
تایید شده که قیمت ما رو به بالا هست. اینجا حرکت رو به بالا، 2 کندل که تونستن اینجا رو به پایین برای ما تشکیل بدن و در اینجا حرکت رو به بالا و مجدد حرکت رو به پایین برای ما اینجا باشه. صرفا من این شماتیک رو رسم کردم در این قسمت از چارت تا بتونیم فیک VOS رو برای شما مفهومش رو کامل کنیم. اینجا قیمت برای ما VOS انجام داد و اینجا رو به عنوان منشأ حرکت قیمت ما در نظر خواهیم گرفت. قیمت به سمت بالا حرکت کرد و مجدد برای ما یک VOS دیگه اینجا تشکیل داد و منشأ حرکت ما به این قسمت ادامه پیدا میکنه که از لحاظ مقیاس و اندازه هم به اندازه نصف این حرکت اصلاحش بوده برای ما و قابل قبول هستش. ولی توی این حرکت، توی این موجی که رو به بالا انجام دادیم، میبینیم که قیمت یک اصلاحی رو انجام داده رو به پایین که نتونسته 50% از این لگ رو برای ما میتیگیت کنه و قیمت مجدد یک VOS دیگه اینجا برای ما تشکیل داده و قیمت اینجا با شکسته شدن این کف که منشأ حرکت صعودی ما بوده، این دیدگاه رو به ما میده که قیمت برای ما مجدد نزولی شده و ما توی این اوردر بلاک ها بتونیم ورود داشته باشیم که ما گفتیم این مورد از VOS ها رو ما فیک VOS در نظر میگیریم به این علت که قیمت نتونست این اوردر بلاک منشأ و این ناحیه ها رو به عنوان یک میتیگیت کردن قیمت در 50% نواحی ارزان خرید خودش تشکیل بده. اگر من بخوام اوردر بلاک اون رو کامل رسمش کنم، به این صورت هست که قیمت نمیاد به این اوردر بلاک برسه و در پاره‌ای از مواقع ما نمیتونیم این ورود رو انجام بدیم و مشاهده میکنیم که قیمت یک حرکت رو به بالایی رو برای ما انجام میده، یک حرکت رو به پایین و مجدد یک حرکت رو به بالا و اینجا ما میتونیم به عنوان اینکه جهت روند ما صعودی بوده و این رو یک فیک VOS در نظر گرفتیم، اینجا با شکست این ساختار داخلی ما بلاک خودمون رو در این نواحی رسم کنیم و انتظار این رو داشته باشیم که قیمت در یکی از این بلاک ها و این نواحی برای ما برخوردی رو داشته باشه و ادامه مسیر خودش بتونه بپردازه. من چارت رو به جلو میبرم تا این فیک VOS رو اینجا متوجه بشیم که قیمت فقط برای برداشت نقدینگی و میتیگیت کردن قیمت خودش رو با این فیک VOS تونست به پایین برسونه و در ادامه با VOS کردن این سطح به ادامه مسیر صعودی خودش بپردازه.